خواستند او را بفروشند که برده شود، پادشاه شد. خواستند محبتش از دل پدر خارج شود، محبتش بیشتر شد. از نقشه های بشر نباید دلهره داشت، چرا که اراده خداوند بالاتر از هر اراده. یوسف میدانست تمام درها بسته هستند، اما به خاطر خدا به سوی درهای بسته هم دوید و تمام درهای بسته برایش باز شد. اگر تمام درهای دنیا هم به رویت بسته شد، به دنبال درهای بسته برو، چون خدای تو و یوسف یکیست. خدا همیشه هست.